ستاره تاپ که استرادای تاجیک صادق خانوف رو روی سند دعوت میکنم. میگم گل برای خانه در آمده یا نیگو ریزنده ببر آمده با قدمی نگری خاندان اهل دل و اهل هنر آمده استاد صادق خانوف پای خدمتی دو دل داده. خدا پای قدم ما را نکنم مبارک بودیم. زحمتی را فراموش شود زحمتی را فراموش شود خدمتی چا فراموش شود از کفی خیرمن اگر دانه رود تو دهی کا فراموش شود چمن نغمه جشنی سحر است با چمن نغمه جشنی سحر است بس می بگم فراموش شود سپردن بروز پرتوی ما فراموش شده بعدی دارا شدنی قومی گدا مددی شا فراموش شود زندگی در طلبی درگاهی نو آه کوه درگاه فراموش شود روزگار است که زلیخا فراوان شده بلبل از شرم و حیا در پس گل خاموش است زاغ در انجمنی شعر غزل خوان شده است دیدی ای دل دل کی غمیار دیگر بار چیکار چولی شد دل بروا یاری وفادار چیکار آه از آن نرگسی جادو کی چی بازی
از آن مست که با مردمی هوشیار چیکن دیدی ای دل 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 اشکی من رنگی شفق یافت زیر مهری یار آله‌ای به شفقم که در این کار چی کرد برپی از که من لیلی دیدو رکشید و سهر وکی باقی منی مجنونی دل افکار چی کرد دیدی ای دل دیدی ای اسرار چیکم دیدی عشق و تشیقم در دلی صادق زد و سود یاری دلی نبویده دیبا یار چیکم دیدی ای دل دیدی ای دل